سلام، خیلی خوش اومدید به یه ویدیو دیگه با من. ببینید توی این ویدیو میخوام یه سوالی که اکثرا تو ذهن همه حتی اطرافیانم پیش اومده بود و بهتون جواب بدم. این که اصلا ژورنال بوک چیه؟ واسه چی ساخته میشه؟ اصلا فلسفه‌اش چیه؟ از تا آخر ویدیو با من همراه باشید. اول از همه چیزی که باید بهتون بگم اینه که به نظر من توی هنر هیچ محدودیتی وجود نداره و همه چی فقط و فقط بستگی به خلاقیت شما داره. اما اسکرپ بوک یا ژورنال بوک چی هستش اصلا؟ ژورنال بوک یه دفتری که شما کاملا با سلیقه خودتون بسته به موضوع مد نظرتون که حالا میتونه مثلا خاطرات روزانه شما باشه یا خاطرات شما از یه سفر یا حتی یه روز خوبی که داشتین و میخواین اونو ثبت کنید، به تصویر بکشید و خاطره سازی کنید باهاش، میاین اون خاطره رو با عکس و استیکر یا حتی نقاشی که خودتون از اون روز و خاطره دارید به تصویر میکشید، اما در این حال هم میتونه راجع به هیچی نباشه و کاملا فی‌البداهه باشه. من خودم ژورنال درست کردن و برای خودم و حالا کسایی که ازم سوال میپرسن اینجوری تعریفش میکنم که یه نوع نقاشی کردن و تصویرسازیه با انجام کلاژ. یعنی چی؟ یعنی مثلا عکسایی که شما میتونید از مجله ها، کتابا، سری برچسبا و استیکرهایی که هم اونا رو میتونید خودتون بسازین یا هم از آنلاین شاپ خرید کنید، میتونید این نقاشی رو انجام بدید. حالا این اواخر وسایل مربوط به ژورنالینگ تا حدودی زیاد شده توی ایران، چون میگم این اواخر برای اینکه من چند سال پیش که میخواستم یه دفتری رو درست کنم خیلی دنبال این سبک استیکر رو گشتم و پیدا نکردم، ولی توی یکی دو سال اخیر خیلی آنلاین شاپ های خوبی دیدم که واقعا هم دارن خوب کار میکنن، استیکرها و حالا یه سری مهرها و یه سری وسایل ژورنالینگ رو دارن که حالا اگه خواستین توی پیج اینستاگرامم چند تا رو بهتون معرفی میکنم. اما باز به نظر من اصل ژورنالینگ اینه که شما اون تصویرها رو، اون نوشته ها رو، اون عکس ها رو بیاین لابلای مجله ها، کتابای قدیمی یا حتی یه سری پوسترهایی که دارین از اونو بردارین و استفاده کنین. من حتی یه سری از کاغذ کادوهایی که مثلا تیکه تیکه هاش مونده بوده از قبل و توی ژورنالم خیلی استفاده میکنم. حالا یه سوالی که شاید خیلی پیش بیاد اینه که چه وسایلی برای شروع ژورنال بوک لازمه؟ ببینید، باید بگم که واقعا شما نیاز به وسایل خیلی خاص و یونیکی ندارین. برای شروع فقط یه دفتر، چسب و قیچی و یه سری عکس و استیکر و نوشته و مقدار خیلی زیادی خلاقیت نیاز دارید. یه سوال دیگه که شاید تو ذهن خیلیا ایجاد بشه اینه که باید از تم خاصی استفاده بشه؟ نه، هیچ قاعده و قانون خاصی نداره، هیچ محدودیتی وجود نداره، فقط و فقط بستگی به اون قدرت تصویرسازی شما داره. اما حالا بیاین جلوتر که دارم این ژورنال رو درست میکنم با من همراه باشین تا بهتون یه سری چیزا رو توضیح بدم و یه سری ایده ها رو بهتون منتقل کنم. مثلا توی این ژورنالی که الان دارم درست میکنم من هیچ ایده از قبل تعیین شده ای نداشتم، فقط اومدم چیزایی که میخواستم استفاده کنم رو کنار هم گذاشتم، با هم دیگه دیدم که چی با چی خوب میشه، چی کنار چی قشنگه و بهش میاد و این تصویر رو ساختم. حالا بعضی وقتا میتونید با توجه به یه بیت شعر یا مثلا یه داستان کوتاه بیاین این تمی که توی ژورنال بوکتون داره رو تعیین کنید. مثلا چجوری؟ یه تیکه یه متن رو توی ذهنتون دارید یا مثلا یه جایی خوندین، میاین با توجه به اون متنه، اون فضایی که حالا اون داستانه یا اون شعر داره رو برای خودتون توی ژورنالتون تصویر سازی میکنید.
خب امیدوارم تونسته باشم جواب سوالایی که تو ذهنتون ایجاد شده رو داده باشم. مرسی از اینکه تا آخر ویدیو همراه هم بودید. اگه دوست داشتین ویدیو رو لایک کنید، برای دوستاتون بفرستین، یادتون نره کانالمو سابسکرایب کنین چون اینا به من خیلی کمک میکنه. تا ویدیوی بعدی، خداحافظ.